یه ثروتمندی رو از ثروتمندان بزرگ اروپا بهش گفتن خوشبختی رو تو چی دیدی؟ گفت من 3-4 مرحله طی کردم تا خوشبختی واقعی رو دیدم. گفتن چطور؟ گفتن اول فکر میکنم خوشبختی تو پوله، تلاش کردم، تک و دو زدم، به پولهای کلان رسیدم، اما دیدم نیست، خوشبختی خریدنی نیست. بعد گفتم خب شاید با اسباب امکانات گیر بیاد. رفتم همه اسباب و امکانات رفاهی مجلل رو خریدم آوردم تو خونه، اما دیدم تخت دارم خواب ندارم، خونه لوکس دارم اما آرامش ندارم، سفره رنگارنگ دارم لقمه راحت از گلوم پایین نمیره، بازم نیست. تو پولم نبود، تو اسباب لوکس و مجللم نبود. بعد گفتم تو چیه؟ گفتم شاید تو تفاخره، یه ماشین آخرین سیستم خریدم. و گفتم تو خیابونا برم با فیز و افاده بگردم، اما دیدم نه، کلرش داره جسمم رو خنک میکنه اما درونم قلب بیقرارم و هیچی نمیتونه خنک کنه و آرام کنه. تو ماشینم بیقرارم، ظاهر این ماشین دیگرها رو کشته و باطنش منو کشته، آرام ندارم. تا اینکه یه روزی یه عزیزی به من زنگ زد، گویا یه جایی هست، یه مجتمع خیریه ای هست، ایتام رو و بی سرپرستان رو اونجا دارن در حقیقت جمع میکنن و پذیرایی میکنن و اونجا اونها رو ساماندهی میکنن. بیا بریم سر با هم بزنیم. میگه منم کلی خرید کردم، خریدم لباس خریدم و با هماهنگیایی که صورت گرفت اینا رو بردم اونجا. بعد دوست من به من گفت دید بیقراری منو، دید بیتابی منو، دید استرس ها و فشار های روانی منو، چون تو بطن زندگی من بود. ظاهر زندگی من رو دیگرها دیده بودن اما او تو بطن زندگی من بود، بیقراری های منو دیده بود. همه ظاهر زندگی منو دیده بودن، قبطه ظاهر زندگی، گول ظاهر زندگی، اما این تو زندگیم بود، میدونست من تو زندگیم چی دارم. اینا رو که خریدم بهش گفتم خیلی خوب خودت ببر. گفت نه، بیا با هم ببریم. گفتم که من وقت ندارم، من سرم شلوغه. گفت نه، بیا بریم. میگه با هم رفتیم اونجا. بعد گفت به دست خودت اینا رو توزیع کن. میگه وقتی اینا رو به دست خودم، به دست این فقرا میدادم، یتیما میدادم، لبخند اونا دل من آرام میکرد، نگاه پرمهر اونها درون من رو مطمئن و آرام میکرد، لذت می بردم وقتی می دیدم به دست من یکی شاد شده، گویا شادی به خودم منعکس می شد. تو درون خودم یه اطمینان و آرامش حس می کردم. با هر شادی که تو اونا می دیدم پژواک و انعکاسش رو تو خودم می دیدم، لذت می بردم. چقدر زیبا! از همه این صحنه ها زیباتر اون صحنه بود که یکی از این بچه ها بهش لباس دادم، به من گفت که به پای من چسبید. من با یه لطفی با آرامش خواستم بچه رو از خودم دور کنم، گفتم ولم کن، میخوام برم، میام بهت سر میزنم. گفت بذار من یه مرتبه چهره تو قشنگ ببینم. گفتم چهره منو میخوای چیکار؟ گفت وقتی رفتم بهشت تو رو خوب بشناسم و به خدا بگم که این به من یه دست لباس داد. خدا رو میخوای ببینی؟ خدا در قیامت گله میکنه، من برهنه بودم منو نپوشندی، من مریض بودم به عیادت من نیومدی، من گرسنه بودم منو نخوراندی. خدایا تو گرسنه، تو برهنه، تو مریض، چطور؟ فلان بنده من مریض بود، فلان بنده من گرسنه بود، فلان بنده من برهنه بود، اگر او رو میخوراندی و میپوشاندی و دل او رو به دست میآورده توی عیادت منو به دست میآوردی. اون پیک من بود، اون قاصد من بود، اون بنده من بود، اگه اونو به دست میآوردی منو به دست میآوردی. چرا اونو به دست نیاوردی؟ چرا از کنارش بیتفاوت رد شدی؟ اون روز میگه با جمله این بچه من طعم خوشبختی رو تازه فهمیدم که خوشبختی تو خوشبخت کردن دیگرانه. من آدرس غلط داشتم، من مسیر رو اشتباه میرفتم، من نمیدونستم اصلا. به فکر خوشبختی دیگران باش تا پژواک و انعکاس خوشبختی رو تو درون خودت حس کنی. ظالم نمیتونه طعم خوشبختی بچشه.
اگه چه ثروت عالم تو دستش باشه، اگه چه همه اسباب امکانات دنیا کنارش باشه، چون همیشه پژواک و انعکاس بدیهای خودشه، خودشو داره تو وجود خودش حس میکنه، طعم ظلمی که به دیگران کرده تو خودش، طعم دل شکسته دیگران تو خودش، طعم حسدش و حقدش و کینش و بدیش و نفرتش و که داره پخش میداره تو خودش داره حس میکنه. والله نمیتونه کسی که برای دیگران بدی میخواد خوبی رو تو خودش ببینه، امکان نداره. دروغ میگه کسی این ادعا رو میکنه، ولو این که ثروت عالم تو دستشه، ولو این که حاکم هفت اقلیم عالم باشه، نمیتونه شاد باشه. خوشبختی یعنی این که دنبال خوشبخت کردن دیگران باشی تا پژواکش و انعکاسش تو خودت حس کنی.